फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. چی داری میبینی؟ دارم میبینم که من چقدر ثروتمندم. خالچل جدی میگم. وقتی حس میکنم پول توی جیبم کمه، کیف پولمو در میارم و عکس تو رو نگاه میکنم. بعدش تو یه لحظه ثروتمند میشم. اصلا اینطوری نیست عزیز من. تو هر اوضاعی داشته باشی من بازم خوشبختم. دوست دارم. راحت بهت بگم دانیال، ما دیگه نمیتونیم با هم زندگی کنیم. دیوونه، من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. ولی من میتونم. و میخوام زندگی کنم. برای چی داری خودتو برای یه همچین دختری به فنا میدی که قصد نداره بهت وفادار بمونه؟ الو. سلام، هانیم. بله هانیه، بفرمایید. شما اصلا حواستون به روحام هست؟ خب چطور مگه؟ چیزی شده که فکر کردین حواسم نیست؟ بله. الان کجایین؟ الان که بیرونم. بعد اون کجاست؟ خونه است دیگه. پس اینجوری مراقبشین آره؟ یه بچه 6 ساله است که توی خونه منتظرتونه، بعد شما فکر میکنید که به خیال خودتون مراقبش هم هستین؟ 10 دقیقه دیگه میرسم خونه. الان نزدیک خونه اید. پس فردا رو میخواید چی کار کنید؟ پس فردا چی میشه؟ معلومه دیگه، چون کار دارید از خونه بیرون میرید. همیشه هم باید برید و بیایید دیگه. یه وقتایی هم شاید بخواید با دوستاتون برید یه گپی بزنید. باید یه راه حل درست براش پیدا کنید. خب چطور مگه؟ بگید ببینم بچه وقتی خونه از کی پیشش باید باشه؟ مادرش. باشه خیلی خوب، مادرش رفته دیگه هم نمیخواد بیاد. ولی مگه دنیا به آخر رسیده؟ نه خیر آقا، دنیا سر جای قبلیشه، همونطوریه که بود. شما باید زودتر ازدواج کنید. نمیخواد نگران باشید. خودش براتون دختر پیدا کرده، حتی باهاش هم دوسته دیگه. مشکل ناتنی بودن هم نیست. دختره رو میشناسی؟ معلومه که نه، ولی میدونم که خودش میشناستش. مطمئن باشید انتخابش بد نیست، اون خیلی بلاه. یعنی شما اصلا نمیدونید اون دختر کیه؟ فقط حرفشو زده. 2-3 بار بهش گفتم نشونم بده، ولی میگه صلاح نیست ببینیدش. نمیدونم چرا. من اون دختر رو دیدم. خب خوبه که باهاش حرفم زدم. بفرما. خب نظرتون چیه؟ خیلی بامزه است. شما یه کاری کن، به من نشونش بده، خودم میرم باش حرف میزنم. اسمشو بشنوید دیگه حرفی باش ندارید. شما منو دست کم گرفتی. پس اسمشو بگم؟ بفرمایید. اون داره شما رو میگه. شما کی هستین؟ تو خونه من چی کار دارین؟ مثل اینکه منو نمیشناسین. آقای شهریار، من حکم جلبتون رو دارم. جلب چی؟ مگه چی کار کردم؟ کلاهبرداری و جلب، انتقال غیرقانونی پول و انتقال $1 میلیارد آمریکا با پولشویی. دروغه، مزخرفه. اینا رو تو دادگاه ثابت کنید. بریم. کجا بریم؟
میریم یه دوری میزنیم با هم، یه مهمونی ویژه قبل ازدواج داریم. وگرنه اینا همشون میندازنتون تو ماشین و میبرنتون. شاکی کیه؟ همسرتون مهتاب سعید. مهتاب؟ وقت بخیر شوهر عزیزم. مهمونی خوش بگذره. بریم؟ میخوام با وکیلم حرف بزنم. حتما. همین که برسیم میذارم باشون صحبت کنید. داری چی کار میکنی؟ جالب نیست. داره به هم توهین میشه. تازه اول توهین شدن بهته. فقط ببین تو دادگاه چی کارت میکنم. حالا برو گم شو. بگم برسوننتون؟ نه خانوم، با موتور خودم اومدم. پس برید دیگه. دامادم رفته. بله چشم. مال کجایی؟ بذار یه جور دیگه بپرسم. الان جایو داری که بری؟ میدونی چرا امروز با دوست پسرت نرفتی؟ چون که دستگیر شدش. فردا بازجویی میشه، بعدم دادگاه شروع میشه. ولی تا حکمش بیاد چند ماهی طول میکشه. اما دادگاه تو تموم شد. حکمتم اومد. وسایلی که با خودت آورده بودی و بردار از اینجا برو. بیرون کلی مرد پیدا میشه که منتظرتن. آخه کجا برم؟ بعدم چطوری برم؟ من که هیچی. آقا دیوان، یه پولی بهش بده. هر چقدر دلش میخواد از اونم بیشتر بهش بده. دوباره که اومدم بالا نمیخوام ریختتو ببینم، چون تو انقدر خوشگلی که میبینمت قبطه میخورم، ولی انقدر زشتی که دلم میخواد رو صورتت توف بندازم. خیلی خوب خانم، اینجا پیاده شید. به هم گفتن همینجا پیاده‌تون کنم. نه لطفاً اینجا نه.
شما همونجا برسونیدم، همون آپارتمانی که خونم بود. باشه میبرمتون، ولی خبر دارید که اونا از اونجا رفتن؟ بازم همونجا برسونیدم. باشه خانم، میبرمتون اونجا. من خیلی رو اون آدم دقیق شدم مهتاب خانم. وقتی می اومد اینجا رنگش می پرید، این پا اون پا می کرد. وقتی که می خندید هر کی می دیدش گریش می گرفت. کاملا از چهرش مشخص بود که زنش داره اذیتش می کنه. با این حال می خواست جلوشو بگیره و زندگیشو نجات بده. حالا یا به خاطر بچهش یا از روی علاقه. کتکش میزد؟ نه، وقتی میدیدینش اصلا بهش نمیخورد که حتی بخواد صداشو بالا ببره. نه، اگه کسی اینو بگه هم من قبول نمیکنم. مرد به این مهربونی هم هست؟ حتما کتکش میزده. دختری که انقدر دوستش داشته باشن از همه کمبودا میگذره. تو اشتباه میکنی دیوان. کوچیکش میکرده. بعضی وقتا اینطوری میشه که دختر میخواد بقیه بهش ارزش بدن. اون باهاش چطوری بود؟ خیلی خوب بود. پس همه چی که خوب بوده دیوان. دیگه برای چی به هم زنگ میزدی؟ راستش دلم میگفت اینا همش موقتیه. اون برای این اومده بود چون بیشتر از درآمد شوهرش میخواست. اینم برای این آورده بودش چون پول زیادی داشت که براش خرج کنه. بیچاره. اون بیچاره نیست مهتاب خانم. زنی که خونه خودشو ول میکنه و میاد خونه یکی دیگه زندگی میکنه اصلاً بیچاره نیست. پس چرا وقتی داشتم بیرونش میکردم دلم سوخت؟ شما وقتی دیدینش که بدجوری زمین خورده بود برا همین دلتون سوخت، ولی وقتی من دیدمش اون روی ابرا بود، جوری که حتی به زمینم نگاه نمی کرد. خانم کجا رفته؟ یعنی این موقع شب کجا رو داره که بره؟ راستش اینو نمیدونم خانم، ولی حتما یه بار پیش اونی میره که دفعه اول ولش کرد و اومد اینجا. چطوری؟ از اون که طلاق گرفته اونجا چی گیرش میاد؟ یا اینکه شایدم دوباره قبولش کنه. قبولش کنه یا نکنه، ولی اون حتما یه بار میره اونجا. چرا؟ اینطوری میشه مهتاب خانم. اگه قاتل درست و حسابی به سزای کارش نرسه حتما یه بار دوباره همون جایی که خون ریخته بود برمیگرده. غذا رو بیارم خانم؟ نه، دلم گرفته. امشب بد جوری دلم گرفته.
سلام. سلام. خونه رو فروختن کجا رفتن؟ اون روزم که بهتون گفتم من نمیدونم. خب خواهشم بپرسید، من میخوام پسرم رو ببینم. اصلا شایدم پول میخواید. همه پولم 10,000 نه خانم، من پول نمیخوام، حتی یه روپیه هم نمیخوام. شما بهش زنگ بزنین، صحبت کنین، خودش بهتون میگه. من اگه بفهمم هم چیزی نمیگم. شما هم دیگه برید خانم. کسی تو آپارتمانمون هم ازش خبر نداره خانم. همه فکر میکنن شما انتقالی گرفتین و رفتین یه شهر دیگه، آقام اومده پیشتون. برای همین برید دیگه خانم. قضیه مخفی بمونه بهتره. لطفاً زودتر برید دیگه خانم. خدا براتون خیر بخواد. बड़े कम नजर थे, गुनाहगार थे हम, मगर तेरे दिल को लुभाते रहे हैं. यही सोच कर तुम भुला दो खताएं, तुझे हम बहुत याद आते रहे हैं. چه کار میکنی؟ سیم کارتمو در آوردم. مگه چی شده؟ همینطوری گفتم همش باید با دوستای بابا حرف بزنم و بهشون بگم که دیگه از این دنیا رفته. اینطوری دلم میگیره، همش یادش میافتم. بیا دست تو باشه. چی شده؟ یعنی چی شده؟ چند روزه که فقط آقا دانیال داره به خط بابا زنگ میزنه. یه بارم که روحام زنگ زد. دیگه کی زنگ زده که دلت بخواد بگیره؟ من خوابم میاد. یادم نمیاد تو این یه سال یه دفعه هم ساعت 10:30 خوابیده باشی. آها، یه بار اینطوری شد. اون شب تب داشتی. دکتر داروی خواب آور بهت داده بود. الانم داروی خواب آور خوردم. چرا؟ هیچی، فقط برای اینکه حس کردم الانم دارم تب میکنم. یه چیزی رو داری مخفی میکنی ازم؟ چی میگی؟ مگه تبم مخفی کردن داره؟ پاشو برو، میخوام بگیرم بخوابم. دفتر خاطرات بابا رو بدم بهت؟ وا چرا؟ قبل اینکه بخوابی یه بار دیگه بخونش، ببین بابا صفحات آخر چی نوشته بود. شب بخیر. قبول میکنم. اما از فردا 50-50. عالیه، از دست بده.
چرا منو نمیبینی ها؟ بابا اجازه نمیده؟ نه، خودم به بابا گفته بودم. ببین اون ماشین باباست. شما برو، مامانمه. حالت چطوره مامان؟ من خوبم. من دیگه برم، دیرم شده. بعضی وقتا بیام ببینمت. اینجا؟ نه، دوستا میپرسن این خانم کیه. خب بهشون بگو این خانم مامان منه. اینو نمیگن، چون میپرسن چرا میادم مدرسه میبینت. شماره موبایلتو بهم بده، تلفنی با هم حرف میزنیم. یاد من نمیافتی؟ چرا میافتم؟ دلت نمیخواد منو ببینی؟ دلم میخواد مامان. پس برای چی گفتی تلفنی با هم حرف بزنیم ها؟ دیرم شده مامان. چرا اینطوری شدی عزیزم؟ هفته یه بار بیام دیدنت. هفته که زود میگذره. ماهی یه دفعه خوبه باشه؟ باشه. یه خانومی اومده بود دم در مدرسه آقا روامو که دید گل از گلش شکفت، بغلش کرد، بوسیدش، گریه هم کرد. آقا روحام بهم گفتش که تو برو، این مامان منه. آها، واقعا مامانشه آقا دانیال؟ آره. تبریک میگم بهت. ممنون. بیا دفترتو نشونت بدم. اینم دفتر شما. خوبه؟ خیلی خوبه. این نقاشی رو ببین. حدس بزن کی کشیدتش. کار توه؟ بله، 2 روزه برای تو کشیدم. تو همینی.
هم از درون هم از بیرون. انقدر که رنگ و رنگ نیستن. دقیقاً همینی. فقط اون رنگ تو با خودش برده. خب که چی؟ دوباره پر از رنگ شو. دوباره پر از زندگی شو. باشه بیا. بشین اینجا. بیا. بشین اینجا. عکس بگیرم. بفرما بشین. حاضری؟ یه لحظه وایسا. حاضری؟ یه لبخند. بله، مدیریتش هنوز با خودته. اون فقط میگه کدوم سهامو بخری و کدومو بفروشی. سلمان آخه من چی کار کنم؟ منظورم اینه که من فقط باید زیر دستش باشم و چشمم به دهن اون باشه؟ بله، من خودمم باید چشمم به دهن اون باشه. بشین. بشین دیگه رفیق. گوش کن. یه سری چیزا یاد گرفتنی و یه سری فهمیدنی. به شانس اعتقاد داری دیگه؟ آره. خب مگه ندیدی؟ یه روزم سهامش پایین نیومد. همین که داشت میمد پایین فروخت. اون شاید چیزی از بازار بورس ندونه، ولی بلیتش میبره. یه حسی بهم میگه اگه بخواد میتونه خوب پیش بره. تو فقط چشماتو ببند. هر سهمی که اون میگه بخر، بخر. هر سهمی هم که میگه بفروش. 15 روز دیگه میبینی موجودی چقدر شده. تا حالا کسی رو به خوشخیالی تو بازار سهام ندیدم. خب وایسا و ببین. وقتی حرفم درست از آب در اومد اون موقع ببین. حتما؟ حتما. خیلی خوب، تو برو کتابتو بردار، منم زود میام. برو. روحان. بله خانم. داری چی کار میکنی؟ کتاب میخوندم، خوابم گرفت. میدونی یه کلاستو نیومدی؟ ببخشید. بشین. چیزی شده؟ ناراحتی؟ بله. صبحم که مامانتو دیدی؟ بازم ناراحتی؟ چی شده؟ مشکلی هست؟ مامانم گفت منو خیلی دوست داره. خب این چه عیبی داره؟ مامانا همیشه بچه‌شون رو دوست دارن. همیشه نه خانم. وقتی مرخصی میگیرم میرم برای خودشون تعطیلات نه. خب اون موقع با هم یکم مشکل داشتن. وقتی مامان باباها با هم مشکل دارن یه چند وقتی میرن مرخصی. هنوزم مشکل دارم. مامانم فقط اومد منو ببینه، بابامو که ندید. آره. خب هنوز مشکل دارن. میدونید خیلی داشت گریه میکرد، با ماشینش هم نبود. مطمئنی؟ بله خانم، خودم دیدم تو ریکشا نشسته بود. آخه مگه میشه؟ بابام که میگه اون خیلی پول داره، همیشه هم با ماشین میومد دیدنم. یه ماشین بزرگ. بابامم برای همین یه ماشین بزرگ خریده. بعدا با هم حرف میزنیم. الان باید برم سر کلاس بشه. بفرمایید داخل خانم.
شهیار. تویی؟ اینجا؟ برای چی اومدی؟ باشه دیگه برو برگرد پیش شوهرت. اگه زنم بفهمه اومدی اینجا دیدنم بدبختم میکنه. میگم برو دیگه. اومدی چی رو ببینی؟ اینجا که اسم تو به کسی نگفتی. نوشتم اسمم مهوشه. برگرد اسمتم خط بزن. بگو اسمم مهوش نیسته. انوشه. آره برو دیگه. ما لحظات خوبی با هم داشتیم. خواهش میکنم. تو دیگه کی هستی شهیار احمد؟ من کیم؟ تو چی فکر کردی؟ فکر کردی دانیلم؟ هی سرکار، این کیه؟ بیاین ببرینش، من نمیشناسمش. برای چی اومدی دیدنم؟ از اینجا برو لطفا. زنت راست میگفت. گفت از کجا اومدی؟ حالا تو بهم بگو تو از کجا اومدی؟ कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए, कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए. مامان نگاه کن، اون داره مثل تو گریه میکنه. بیا بشین اینجا. بیا. الو شما سلمان ابراهیمی؟ بله شما؟ من مهوشم سلمان، هم کلاسیت. ببینم تو از کجا پیدات شد؟ حالا چطوری؟ خوبم. تو چطوری؟ منم خوبم. ببینم اون چطوره؟ دانیالو میگم. از اون نپرس لطفا. چرا؟ زنده است دیگه. نه آخه من یه مشکلی دارم سلمان. میتونی کمکم کنی؟ بگو. یه کار میخوام. الان کجایی؟ هیچ جا. خیلی خوب، آدرس خونمو پیامک میکنم. شب بیا اونجا، میشینیم حرف میزنیم با هم. میبینمت. ممنونم. فعلا. روحا چی شده امروز؟ چه بغلی کردین؟ دلم براتون تنگ شده بود. دروغ میگی. راستشو بگو ببینم چی شده؟ راستشو میگم بابا، دلم تنگ شده بود. میدونی قبل از اینکه بفرستمت مدرسه چه فکری میکردم؟ چی؟ مظلومی، ولی اتفاقا خیلی هم بدجنسی.
منتظر بودی بفرستمت مدرسه بعد جنسیت رو رو کنی. بابا امروز که رفتم مدرسه مامان اونجا وایستاده بود، منو بغل کرد و گریه کرد، خیلی هم گریه میکرد. میدونم. با خودم فکر کردم اگه شما رو اینطوری بغل میکرد و گریه میکرد شما بهش میگفتی اب نداره و میآوردیش خونه. مشقاتو نوشتی؟ خیلی وقت نوشتم. باشه من برم لباسمو عوض کنم بعد میشینیم غذا میخوریم. اون ماشینم نداشت بابا، با ریکشا اومده بود، با ریکشا هم برگشت. حس میکردم اومده عذرخواهی کنه ازمون. به آشپز بگو میزو بچینه غذا بیاره، من الان میام. باشه؟ ماشینم نداشت بابا، با ریکشا اومده بود، با ریکشا هم برگشت. حس میکردم اومده ازمون عذرخواهی کنه. الو، تلویزیون رو دیدی؟ نه همین الان رسیدم خونه. یعنی خبرش هم نشنیدی؟ چه خبریه؟ خب شهیار احمد و اطلاعات دستگیر کرده، زنش هم همه چی ازش گرفته. نظری نداری؟ نظری ندارم. باشه من برم. خداحافظ. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।